دیگه نمیخوام. خیلی خوردم. یه کمه دیگه. نه. باشه. پس لطفاً به هم بگین سیب میخورین موز یا انگور؟ آهان، ها؟ اینا رو از کجا آوردی؟ آخه پول از کجا آوردی؟ فهیمه، منو ببر خونه. هرچی من زودتر از اینجا برم پول کمتری هدر میره. مادر جان، من یکم قبل با پرستار حرف زدم. اون میگفت هر وقت دکتر بیاد بخش شما رو ببینه بعداً اجازه میده که شما رو ببرم خونه. چرا اون باید اجازه بده برم؟ اون داره پولشو میگیره. پس ولش کن. فهیمه، همین که من دارم میگم و گوش کن لطفاً. منو ببر خونه. من خیلی خوبم. مادر جان، ما نمیتونیم بدون اینکه دکتر مرخصتون کنه از اینجا بریم. خب پس تو خودت برو پیش دکتر، بهش بگو مرخصم کنه که برم خونه. اگه نه بگو پولامون تموم شده. اینجوری خودش زودتر مرخصم میکنه و برمیگردیم. منو ببر خونه، حالم خیلی خوبه. باشه، میرم حرف میزنم. ببین، زود بیا پیشم. من نمیخوام یه ثانیه هم اینجا بمونم. میخوام برم پیش نوه ها. دلم براشون تنگ شده. میخوام زودتر ببینمشون. باشه مادر جان. معلوم نیست تا که اینجا باشم. خدایا بهم رحم کن. ای خدا. نگران نباش رانیا، من خودم باش حرف میزنم و حالیش میکنم. سلام خواهر. علیک سلام زها، بشین. صبونه میخوری؟ نه، باش حرف زدی؟ ببین زها، تو برادر منی، اما رانیا هم کم برام عزیز نیستم. مثل خواهرم دوستش دارم. تا وقتی هم که زنده ام نمیذارم هیچ ظلمی بهش بشه. مگه چه ظلمی بهش کردم؟ ببین زها، اگه با نیت آشتی اومده اینجا، اینو بدون که آشتی یه سری آداب مخصوصی داره. صدا تو برام بلند نکن. خواهر، به حرف تو اومدم اینجا، وگرنه. ببین زها، اگه میخوای امروز رانیا رو با خودت ببری خونه، یه بار جلوی همه ما به اشتباهت اعتراف کن. جلوی خدای حاضر و ناظر قول بده که دوباره این اشتباهو تکرار نکنی. این ظلم خواهر. وقتی من اشتباه نکردم آخه به چی اعتراف کنم؟ ببین زها، تو که اشتباه کردی و تازه دستت هم رو شده. حالا دیگه اگه قبول نمی کنی داری خیلی از حد میگذرونی. چی میخوای خواهر؟ بهم بگو زها، فهیمه رو تو ماشینت نشوندی و تا دم در خونش بردی یا نه؟ بردی دیگه. بعد دیروز به گوشیت زنگ زد یا نزد؟ زد دیگه. نزد؟ اینا شد فقط 2 تا جلوی خودمون. به جز اینا دیگه چی کارا کردی؟ فقط یا خودت میدونی یا فهیمه. خواهر، من هیچ کاری نکردم. منو ببین زها، من نمیخوام دخالت کنم، اما حقیقت اینه که داری زن و بچه‌تو فریب میدی. به عنوان شوهر خواهرت وظیفمه که بهت بفهمونم که جلوی چشم خودمون شیطنت نکن. اشتباهی که کردی رو قبولش کن. نجیب احمد، تو اجازه نداری واسه این قضیه نظر بدی. به چرا نمیتونم نظر بدم؟ وقتی دعوای خونت اومده خونه من، پس حتما حرف میزنم. دیدی هاجر؟ من که بهت گفتم پامو وسط این دعوا نکش. منو ببین زها، نجیب احمد کاملا راست میگه. درسته که شما 2 تا همسنین، اما باید احترامش رو نگه داری. نباید اینطوری با صدای بلند با نجیب حرف بزنی. خواهر، گفتی بیام اینجا که بهم توهین کنی؟ من فکر کردم میام که آشتیمون بدی. بعد تو خودت دعوا رو راه انداختی. فهیمه به من زنگ زده، اون وقت من باید توضیح بدم؟ آره؟ تو از شوهرت خبر داری؟ بهت گفته که تا حالا چند بار فهیمه رو دیده؟ چی میگی زها؟
نمیتونی از خودت دفاع کنی؟ بعد داری به من دروغ و تهمت میزنی؟ نجیب کی فهیمه رو دیده؟ بهت میگم اثباتشم میکنم. من از همه چی خبر. خفه شو! گوش کن زها، تو خونه من از این حرفای مزخرف نزن. من از خونت میرم. فهمیدم منو با فریب کشوندینم اینجا. شما دوتا یا همین الان فوراً با من میاین یا در خونه من تا همیشه به روی شما بسته میمونه. ببینم شما چند روز پیش خواهرم میمونی. بیرون منتظرتونم. بهتر اسیر شدیم ها. مامان به نظرم باید با بابا بریم. کیفمو بیارم. خواهر ما دیگه میریم. آره رانیا، کار درستی میکنی. برو من درستش میکنم. باشه بریم. برو. خیلی خوب، ولش کن نجیب احمد، قصه نخور باشه. نه حاجه، داداشت امروز خیلی به هم بی احترامی کرد. این کارش کل زندگیم یادم نمیره. آدم اینطوری میشه؟ پناه بر خدا. واسه اینکه دعوای خودش رو تموم کنه همه چیزو میندازه گردن من. باشه عزیزم، حالا هرس نخور. من میدونم نجیب امروز ها خیلی بهت بیادبی کرد، ولی تو بزرگی کن و ببخشش. باشه؟ من ببخشم؟ این اصلا امکان نداره. یادش رفته من چه کارایی براش کردم؟ چند سالی شغلی نداشت. من اومدم اندازه سهم خودم تو کار شریکش کردم. بعد امروز اینجوری جوابمو میده؟ حالا مگه چی شده نجیب احمد؟ چرا داری این حرفا رو میزنی؟ به خاطر اشتباه کوچیک یه نفر همه خوبیاشو نباید فراموش کنی. مگه یادت رفته؟ یادت نیست که برادر من برای اینکه کاروبار جون بگیره چقدر شبانه روز کمکت کرد؟ عجب، داری طرف داداشتو میگیری؟ عجب زنی هستی تو. من طرفشو نمیگیرم نجیب احمد، دارم حقیقتو میگم. حالا احساساتی نشدی که؟ من احساساتی نشدم. چه بهتر. دیگه تو بوتیک دوباره دعوا رو نندازی ها. موضوع خونه رو تو خونه تمومش کن. بذار پاشو بذاره تو بوتیک میبینه. از خدا بترس نجیب احمد. چطوری میتونی این حرفا رو بزنی؟ شما توی بوتیک سهمای برابری با هم دارین ها. سهم برابر داره؟ با همین سهمم من به خاطر تو بهش دادم. یادت رفته؟ چقدر میگفتم حقوق خوبی بهش میدم اما مگه قبول کردی؟ بهش زنگ بزن بگو پاشو تو بوتیک نذاره. یه ذره سهمشه میفرستم دم ای خونش. بابا نجیب احمد چی شده؟ چطوری میتونی سر یه همچی موضوعی شرکتتون رو به هم بزنی؟ چیزی که باید میگفتم و گفتم. اگه از امروز به بعد بیاد بوتیک یا من میرم یا اون باید بره. تمام شد. نجیب احمد ببین چی میگم. ای بابا، به چه مصیبتی افتادم. یه بار این یه بار اون. همه چی هم افتاده گردن من.